چی آید بر سر فرزند آدم بگذرد. همین مصرع را میخوام که با پررگی به سمع شما برسانم. در حقیقت میگه که هر چی آید بر سر فرزند آدم بگذرد، غم مخور بهوده، این دنیا ز ما هم بگذرد. دیدم شیخان عالم در طواف کعبه اند، هر کی شد غافل ز حق، ذکر خدا هم بگذرد. عمر انسان به مانند فصل است. میگه گر توی بلبل برو چه چه بزن در باغ گل، میرسد فصل خزان وقت نوا هم بگذرد. در تنت داری مریض، از پی درما بکش، کردی به پروایی وقت دوا هم بگذرد. میگه غیبتی کس را مکن در خاندانت ای عزیز، از در و دیوارها عکس صدا هم بگذرد. اکی شاهان بفکن در حصار شادمانه میگه ای شهانی شاعر ایجاد کن، عمر غنیمت به شما، ورنه در خوابی تو عمری به بها هم بگذرد. خوش به حالش. بین مردم یک مقاله هست که میگه هرچی آید بر سر فرزند